به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و قسمت 8 از فصل 11 کتاب ماورای طبیعی شدن رو با شما شروع می کنم. تا انتهای این ویدیو با من باشید. دوست عزیزم، قبل از شروع این ویدیو ازت درخواست دارم که ویدیو رو حتما لایک کنی، کانال رو اگر سابسکرایب نداری سابسکرایب کنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کنید که هر ویدیویی که به اشتراک گذاشته میشه مطلع شید و بریم سراغ شروع قسمت 8 این کتاب ارزشمند. دوباره به شکل 11 توجه کنید. زمانی که به خط صافی که منبع انرژی یا وحدت را نشان می‌دهد نزدیک می‌شوید، منطقی است که تنها راه نزدیک شدن به آن این است که توجه خود را روی آن حفظ کنید و بیشتر از آن آگاه شوید. اگر این کار را درست انجام دهید، وقتی از دوگانگی و جدایی فاصله گرفته و به سمت وحدت و یگانگی می‌روید، چون احساس محصول نهایی تجربه است، پس احساس عشق، وحدت و کمال بیشتر و بیشتر خواهد شد. وقتی این عشق سرشار از هوش را بیشتر احساس و تجربه کردید، 3 اتفاق در زندگی شما رخ می دهد. اتفاق اول این است که هنگامی که توجه و هوشیاری خود را به میدان یک پارچه معطوف می کنید، زمانی که به سرچشمه نزدیکتر شده و در آن عمیق‌تر غوطه‌ور می شوید، میزان بیشتری از آن را تجربه می کنید. طی کردن این راه سبب ایجاد مسیر عصبی مستقیمی بین مغز متفکر و سیستم عصبی خودمختار می شود. حال هر بار که عمیق‌تر می‌شوید، وقتی امواج مغزی خود را کند می‌کنید، پهن‌تر می‌شود، چون از آن بیشتر استفاده می‌کنید. به مرور زمان این مسیر به شما امکان می‌دهد راحت‌تر در میدان ادغام شوید. دومین اتفاقی که میافتد این است که چون تجربه سبب غنا یافتن مغز می شود، پس هر باری که با این میدان یک پارچه یا سرچشمه کل هستی تعامل کرده و آن را تجربه می کنید، مغزتان دچار تغییر می شود. تجربه چنین اثری دارد: مدارهای مغز را اصلاح کرده و غنی‌تر می کند. اکنون شما در مغزتان در حال نصب نرم افزاری هستید تا دفعه بعد از این میدان آگاه تر باشد. به همین منوال از آنجا که تجربه احساس تولید می کند، وقتی میدان یک پارچه را حس کنید، آن را متجلی خواهید کرد. بنابراین اولویت بیشتری در شما تجلی می یابد. مطابق میدان کوانتومی واقعیت، چون تمام بیماری ها حاصل کاهش و عدم انسجام فرکانس هستند، وقتی بدن شما این فرکانس بالا و منسجم را تجربه می کند، انرژی آن رویداد سبب بالا رفتن ارتعاش بدن و رسیدن آن به نظم و انسجام می شود. بارها در کارگاه‌های پیشرفته در سراسر دنیا مشاهده کرده ایم که وقتی بدن شرکت کنندگان در اثر مواجهه با فرکانس و اطلاعات جدید ارتقا پیدا می کند، تغییرات لحظه‌ای و آنی در سلامتی آنها ایجاد می شود. چون وظیفه سیستم عصبی خودمختار ایجاد توازن و سلامتی است، وقتی از سر راهش کنار برویم، تحلیل و فکر نکنیم و به طور کامل تسلیم شویم، این هوش وارد عمل شده و نظم می‌آفریند. اما این بار پیامی جدیدتر و خودسازمان یافته تری از جانب میدان یک پارچه با خود دارد که فرکانس بالاتر دارد. همان انرژی منسجم سبب افزایش فرکانس ماده می شود، درست مانند این که بخواهیم فرکانس رادیو را از یک ایستگاه رادیویی بیکیفیت به ایستگاه دیگری تغییر دهیم که فرکانس و سیگنال واضح تری دارد. بدن هم سیگنال منسجم تری دریافت می کند.
در این حالت شما سرشار از عشق بودن، لذت ژرف وجود، احساس والای آزادی، شعف توصیف ناپذیر، شکوه زندگی، سطح بالایی از شکرگزاری و احساس فروتنانه قدرت حقیقی را حس خواهید کرد. در آن لحظه انرژی میدان یک پارچه به شکل احساس بدن شما را از نو نسبت به آگاهی جدید و ذهنیت نو شرطی می کند. در یک چشم به هم زدن احساسات متعالی به ژن‌های جدید سیگنال‌های تازه داده و بدن شما را تغییر می دهد و از گذشته خارج می کنند. سومین چیزی که در حین نزدیکتر شدن به میدان یک پارچه رخ می دهد این است که شما دانش و اطلاعات را به شیوهی متفاوت شنیده و تجربه می کنید. زیرا مدارهای مغزتان را تغییر داده اید و دیگر آن فرد گذشته نیستید. شما در سطح کاملا جدیدی با حقایق روبرو می شوید و چیزهایی که فکر می کردید می دانید برایتان به شکل کاملا جدیدی نمایان می شود. تجربه درونی شما درکتان را از اتفاقات دنیای بیرون تغییر داده است. به عبارت دیگر بیدار شده اید. وقتی میدان یک پارچه را تجربه، احساس و درک کردید یا مدارهای مغزتان را تغییر داده اید، این میدان به شما اجازه می دهد واقعیت را به شیوه های جدیدی تجربه و درک کنید. در واقع طیفی از زندگی را خواهید دید که پیش از آن مغزتان مدارهای کافی برای درک آن را در اختیار نداشت. دفعه بعدی که مغز آن شبکه ها را فعال می کند، شما سخت افزار لازم برای تجربه واقعیت بیشتر را به صورت آماده در اختیار خواهید داشت. حال واقعیت بیشتری را تجربه می کنید. واقعیتی بیش از هر آنچه تاکنون وجود داشته است. واقعیتی که پیش از این مدارهای لازم برای درک آن را نداشتید. اگر به صورت مداوم مسیر رسیدن به سرچشمه را طی کنید و به آن وصل شوید و اگر واقعاً با آن تعامل کنید، بیشتر مانند آن رفتار خواهید کرد. ماهیت شما می شود ماهیت آن و اکنون عشق سرشارتر از هوش در شما تجلی پیدا می کند. کیفیت ذاتی این عشق چیست؟ شما صبوری، بخشندگی، حضور قلب، هوشیاری، اراده، سخاوت، بیخودی، عشق و ذهن آگاهی بیشتری را تجربه خواهید کرد. خواهید دید که آنچه به دنبالش بودید اکنون به دنبال شماست. شما به آن تبدیل می شوید و آن به شما. پس کاری که باید انجام دهید این است: اجازه دهید آگاهی شما در آگاهی بزرگتر ادغام شود. عمیق‌تر تسلیم عشق سرشار از هوش شوید. به ناشناخته ها اعتماد کنید. به صورت آگاهانه ابعادی از خود محدود را تسلیم کنید تا به خود بزرگتر بپیوندید. خود را در هیچ گم کنید تا همه چیز شوید. در دریای ژرف و لایتناهی انرژی منسجم بیارامید. عمیق‌تر و عمیق‌تر در یگانگی قدم بگذارید. کنترل مداوم را رها کنید. درجات بالاتر و بالاتری از کمال را حس کنید و در آخر به منزله یک آگاهی لحظه به لحظه از میدان یک پارچه پیرامون خود آگاه شوید. به آن توجه کنید، آن را تجربه کنید، در حضور آن باشید و آن را احساس کنید. بدون اینکه هوشیاری خود را به واقعیت سه‌بعدی برگردانید. اگر این کار را به درستی انجام دهید، از هیچ یک از حواس خود استفاده نخواهید کرد، چون در ورای حواس گام برمی‌دارید و هوشیاری محض هستید. و این هم از پایان
قسمت 8 از فصل 11. توی قسمت 7 دقیقاً در رابطه با همین که انرژیمون هر جا باشه و خیلی چیزهای دیگه من توضیح دادم در آخر ویدیو و صحبت کردم و این قسمت هم که خودش کاملا گویا بود و چقدر خوبه که ما بتونیم دقیقاً کارهایی که دکتر جو دیسپنزا گفته همه اینا رو تمرین کنیم و انجام بدید و مطمئن باشید به نتایج شگفت‌انگیزش دست پیدا می‌کنیم و تمام زندگیمون به زیباترین شکل متحول میشه و تغییر پیدا میکنه. عزیزای دلم، قسمت هایی که در آینده باهاتون به اشتراک میذارم فوق العاده عالی هستن، منتظرشون باشید و در قسمت بعدی قراره با شما مراقبه زمان مکان رو به اشتراک بذارم. پس تا قسمت بعدی یادتون نره که خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدارتون.